خنده هم از خورشید، اشکم از باران است، دلم از نرمی آتش، سرم از سختی سنگ، جانم از شیشه جوباران است. زادگاهم دیه، کارگاهم در شهر، وطنم شهر عظیم است یا کوهی بلند، مسکنم در سری سنگ است یا دامنی بحر، من نمیدانم، مگر هست خدا میداند. من فقط میدانم روحی من چشمه یکی بود، روان گشت و به دریاها رفت. دردی من معده یکی بود، کلان گشت و به دنیاها رفت. دستهایم به درختان رفتند، چشمهایم به چراغان. پایهایم چو هوسهای نواموختم، گاه دنبال زرافشان رفتند، گاه چون باد بیابان به بیابان، گاه بیاد خیابان به خیابان. جامه هم از من نیست، هر بهار از دیه جامه بی قصبی سبزی سفیداران را می طلبم. تیر ماهان در شهر می خرم پیرهنی زرد چنارستان را. در زمستان از برف چادر می پوشم، تا تنم یاد کند پیرهنی گرمی تابستان را. من غمی کفش ندارم، من غمی کفش ندارم، کفشم از آبله هاست. ره به ره نو به نوش پای مرا می کابد، ره به ره نو به نوش پای مرا می یابد. پدرم چوپان بود که پای چوپانی به یگان مدرسه عالم شد. من بسا مدرسه ها را گشتم لیک عالم نشدم. من پس از مدرسه چوپان گشتم. من همان چوپانم که خودش مال ندارد، اما من همان چوپانم که خودش مال ندارد، اما پای مال دیگران کوه به کوه، دشت به دشت می گردد. همه پیدای مرا می داند، همه پنهان مرا می داند. در جهان جز دل دیوانه ندارم چیزی. من نمیدانم، اگر هست خدا می داند. زنده باشید. من زیبا لیلا شده است
تشکر، خوش آمده. وطن افسانه پرداز تو را افسانه میخواند، حقیقت نامه آثار حقیقت نامه میخواند. یکی در کوهسار شادمانت قصر میبیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه میخواند. تو را در سرنوشت خویش میبالند و مینالند، یکی آباد میسازد یکی ویرانه میخواند. یکی را در غریبی پاره خاکی تو جانداروست، یکی در دامنت افسانه بیگانه میخواند. تو اما بر همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه میخواند.